درود میفرستم خدمت همه شما دوستان و همراهان. اینجا کانال رازه و من فراز هستم. حالم خوبه، امیدوارم تو هم هر کجا که هستی حال دلت خوب باشه، لبت خندون باشه، دلت شاد باشه و از همه چی مهمتر اون اسلحه واقعی که تو زندگی تک تکمون بهش نیاز داریم، یعنی امید، همیشه خشابش برات پر باشه. یه چیزی رو داشتم میشنیدم راجع به امید، این که امید مثل یک سپر دفاعیه در برابر تمام ناملایماتی که در طی روز به ما حمله میکنه یا باهاش برخورد میکنیم. امید به ما میگه که اگرم اتفاقی افتاده تحملش کن، چون فردایی بهتر در انتظارته. داشتم با خودم فکر میکنم واقعا این امید چیه؟ آیا دارم خودم رو گول میزنم یا این که یه چیز واقعیه؟ دیدید این چی اسمش خدایا، استادا یا این کسایی که میان رویا فروشی میکنن، میگن فلان کارو بکن، بیا این پکیج رو بخر، اون کارو بکنه اینا. بعد میگفتم که مثلا اگر من میام توی این چنل راز صحبت از امید میکنم، حرفم شبیه این کسایی که مثلا دارن رویا فروشی میکنن. خیلی با خودم اینو کلنجار رفتم تا اینکه یک جوابی نسبت بهش پیدا کنم که ارزش گفتن اینجا رو داشته باشه. اینکه اگر تو هم امیدوار هستی توی زندگیت مثل من که امیدوار هستم به فردایی بهتر، دلیلش این نیستش که یاد گرفتیم که دیگه در برابر هر سختی تاب بیاریم. من دارم میبینم واقعا داره اتفاقای خوبی رخ میده. من دارم میبینم که به طرز عجیبی همه چیز داره خوب پیش میره و این همون امیدیه که من داشتم و در انتظارش بودم. ولی یه چیزی هست، این که امید من هی بزرگ و بزرگتر میشه، یکم با خواسته هام موازی پیش میره. پس من جا داره اینجا بهت بگم که برای خود من داره کار میکنه. این وظیفه رو داشتم که بگم برای من داره کار میکنه. ای کاش این چنل یک جاده دو طرفه بود، میتونستم صدای شما رو بشنوم، میتونستم تجربه تو رو هم به عینه یا بازگوش کنم یا بشنوم که منم امیدوارانه تر به کارم ادامه بدم. البته یک پل ارتباطی ما داریم زیر همین ویدیو یا رو همین صفحه الان داره چشمک میزنه، چنل تلگرام یا آیدی تلگرام خودم رو من میذارم. اگر واقعا تجربه‌ای داری که قابل بازگو کردن هست، میتونی به صورت وایس بفرستی و به من اجازه بدی که من همون وایس رو به ابتدا یا انتهای این ویدیوها اضافه کنم. من دوست دارم تجربه تو رو هم بشنوم. چرا؟ چون معتقدم تویی که الان اینجا حضور داری نه چیزی از من کمتر میدونی، نه من چیزی اضافه بر دانش شما دارم. اینجا یک محیطیه که ما داریم تجارب خودمون رو به اشتراک میذاریم. حتی اگر تا به حال چنل رو سابسکرایب نکرده باشی، حتی تا به حال یک نقطه هم کامنت نذاشته باشی، به هر حال حضورت اینجا محفوظه. یک صندلی اینجا مال توه و من بابت حضورت ازت ممنونم. ولی اینو جدی گفتم. ببین، اگر تجربه‌ای داری که قابل بازگو کردن هست، حتما وایسشو برام بفرست و اگر بهم اجازه بدی یا اینکه مثلا بهم بگو فراز اینو واسط میفرستم ولی خودت بیانش کن، من با زبون خودم بگم. ولی اگر تجربه، چقدر شنیدنی میشه، چقدر شیرین میشه که من بهم اجازه بدی با صدای خودت پخشش کنم. 2 دقیقه باشه، 3 دقیقه باشه و چقدر من منتظر یه چنین تجربه‌ای هستم. دوست دارم تجربه شما رو هم بشنوم، از بودن امید توی زندگی، از این که تونستی یک سری از مشقت‌ها رو پشت سر بذاری و این انرژی در جریان باشه. یه توضیح دیگه هم باید بدم، این که اگر میبینی یه روز پیش میاد یا 2 روز پشت سر هم دیگه پیش میاد که ویدیو نیستش توی کانال، بدون که من سهم و نقش خودم روزانه دارم انجام میدم، ولی واقعا بعضی از روزها آپلود کردن یه دونه از ویدیوها میبینید 2 ساعت تا 3 ساعت زمان میبره. یه موقعی هم آپلود میشه که اصلا وقت پابلیک شدنش و از حالت پرایوت
خارج کردنش نیست اون تایم. خواستم اینو بگم که تازه من دارم با کمترین میزان حجم کیفیت دارم این آپلود میکنم و ناراحتم چرا نمیتونم به مخاطب خودم احترام بذارم. قبلا که به صورت ویدیو بود حجمش خیلی بیشتر میشد و از اون موقعی که دارم به صورت پادکست دارم اینجا پخشش میکنم تازه کیفیتش پایینتر اومده، ولی باز با این حال خیلی از مواقع دیر آپلود میشه. وضعیت اینترنت به شدت خرابه و بر من ببخشید اگر یه موقعی روزانه تو میای اینجا منتظر شنیدن این پیام هستی ولی نیستش، بر من ببخشش. من تمام تلاشمو میکنم که به موقع روزانه بین ساعت 6 بعد از ظهر تا 7 نهایتا تا 8 اینها آپلود و آماده شنیدن باشه. خیلی حرف زدم، ببخشید. چند ثانیه سکوت میکنم تا آماده بشی برای پیام امروز. خب اگر آماده ای بشنویم غزل امروز از لسان الغیب حافظ شیرازی. چو دست بر سر زلفش زنم به تاب رود، وراشتی طلبم با سر عتاب رود. چو ماه نو ره بیچارگان نظاره، زند به گوشه ابرو و در نقاب رود. شب شراب خرابم کند به بیداری، وگر به روز شکایت کنم به خواب رود. طریق عشق پرآشوب و فتنه است ای دل، بیفتد آن که در این راه با شتاب رود. گدایی در جانان به سلطنت مفروش، کسی ز سایه این در به آفتاب رود. سواد نامه موی سیاه چون طی شد، بیاض کم نشود گر صد انتخاب رود. حباب را چو فتد باد نخوت اندر سر، کلاهداریش اندر سر شراب رود. حجاب راه توی حافظ از میان برخیز، خوشا کسی که در این راه بی حجاب رود. بریم سراغ تعبیر و تفسیر این غزل. این غزل مربوط به اون زمان پیری در حافظ میشه که در واقع میاد وصف حال اون روز خودشو میگه چو دست بر سر زلفش زنم به تاب رود، فراشتی طلبم با سر عتاب رود. میگه همین که به زلف محبوب خودم دست میزنم به نیت نوازش کردن و ابراز مهر و محبت، میگه خشمگین میشه، منو پس میزنه و وقتی پوزش میطلبم سر ناسازگاری داره و به سرزنش من میپردازه. خیلی مثال جالبی میزنه توی بیت دوم، میگه چو ماه نو ره بیچارگان نظاره، زند به گوشه ابرو و در نقاب رود. میگه مثل ماهه با گوشه ابروی خودش، مثل راهزن چشمهایی که دارن بهش نگاه میکنن و اون بینوا رو مثل راهزن دلشونو میروباد و بعد از این که این اتفاق افتاد مثل ماهیه که در ابتدای شب قابل رؤیته ولی در اواسط شب دیگه توی آسمون نمیتونی پیداش کنی و به سرعت برق و بادی از جلوی چشمت میگذره. شب شراب خرابم کند به بیداری، وگر به روز شکایت کنم به خواب رود. میگه توی شب بادنوشی منو بیدار نگه میداره و از پای درم میاره، صبح هم که میخوام ازش گلایه کنم خودشو به خواب میزنه به خاطر شب زنده‌داری ساعاتی که توی شب داشته سپری میکرده. طریق عشق پرآشوب و فتنه است ای دل، بیفتد آن که در این راه با شتاب رود. اینو خطاب به دوستی داره میگه که اگر نیت احساسی داری همینو بدون که همینجا جواب تو داره بهت میده.
میگه توی راه عشق 1000 تا اتفاق میفته، 1000 تا بلا و دسیسه هست، 1000 جور اتفاق خوش و ناخوش وجود داره. هر کسی که بخواد توی این راه شتاب زده عمل بکنه از پا در میاد و به زمین میخوره. پس اگه توی راه احساسی و عشق هستی، بدون که راه آن است که آهسته و پیوسته رود. بریم سراغ پیامش برای امروز من و تو. پیام در ابتدا میخواد بهت بگه که از یک سری از لجبازی‌های اطرافیانت انگار خسته شدی و نمیدونی که چه کار کنی. به هر تنابی که چنگ میزنی، به هر راهی که میخوای بری، اون آرامش رو بخوای تجربه کنی، انگار به مقصودت نمیرسی و اصلا فکر نمی کردی که توی این مسیری که پا گذاشتی انقدر سخت باشه. اگر یه کمی یأس و ناامیدی اومده سراغه، اگر داری با خودت میگی خب حالا که چی، اصلا گیریم اینم تا تهش رفتیم، چی به چی میخواد بشه، اینو بدون که توی راهی که پا گذاشتی پر از فراز و نشیبه. برای رسیدن به مقصودت به صبر و بردباری نیاز داری تا آهسته و پیوسته به محبوب خودت، به هدف خودت، به نیت خودت برسی. خیلی بجاست این که بهت بگم روزهای جوونی بر نمیگرده. چقدر پس واجبه اگر امروز سلامتی داری قدرش رو بدون، اگر امروز بنیه قوی داری قدرش رو بدون، امروز کارهایی رو انجام بده که برای آیندت لازمه. این روزها بر نمیگرده، قدرش رو بدون، مغرور نباش، از روی کبر و خودپسندی کارهایی رو نکن لطفاً که بعداً پشیمون بشی. و البته که چقدر واجب حضور خداوند توی زندگیت باشه. این که میگیم حضور خداوند، نگاه توی چنل راز ما منبع و رفرنس خاصی که نداریم که بگیم بریم طبق فلان کتاب خدا رو تعریف کنیم و بیایم ازش استفاده کنیم. فرمول نداره. حضور خداوند توی زندگی فرمول نداره، برمیگرده به درک شخصی. زمانی که من فراز میام اینجا میگم خدا رو توی زندگیت بیار، دید مذهبی ندارم، روحانی هم نیستم، ولی اینو میدونم که هر کسی با هر نژاد و جنسیت و مذهب و افکاری یک نیروی رو بهش اعتقاد داره. هر کسی هم یک اسمی روش میذاره. چقدر خوبه که اون نیرو رو در درون خودت کشفش کنی که اونم یک شبه اتفاق نمیافته. یک مسیریه که با تکرار و تمرین، با دعا و مراقبه صورت میگیره. دعا هم اون چیزیه که تو میگی، مراقبه اون چیزیه که دریافتش میکنی. توی یک بازه زمانی رخ میده، گفتم یک شبه رخ نمیده. زمانی که صحبت از این میکنیم که خدا رو توی زندگی داشته باش، یعنی یواش یواش رفته رفته حس میکنی حضور نیرویی رو توی زندگی خودت که بهش ایمان پیدا میکنی، حسش میکنی. اون موقع است که ناخودآگاه یک سری از مسائل برات یک کمی روشن‌تر نسبت به قبل میشه و چنین چیزی و ما روزانه اینجا در انتظارش هستیم. اینکه چیزی به گوشمون برسه توی چنل راز که یه گوشه ذهنمون باقی بمونه، که بگیم پیامی هستش از طرف اون نیرویی که حسش میکنیم. پس زمانی که ازت میخوام خدا رو توی زندگی داشته باشی، یعنی اینکه گاردت باز باشه برای دریافت یک سری از سیگنال ها و یک سری از پیام ها که ممکنه در طی روز از دهن فردی بشنوی که تا به حال ندیدیش و قرارم نیست دوباره ببینیش. شاید فقط یک یا دو جمله به گوش تو برسه. این بود پیام امروز. ممنونم که تا اینجا با من همراه بودی. اگر ابتدای ویدیو رو توجه کردی بهش، منتظر
دریافت تجارب شما از حضور امید تو زندگی هستم. اگر پیامی داری، داستانی داری، قصه‌ای داری که شنیدنی هست، یا به من اجازه میدی که اونو خودم بیانش کنم، یا دوست داری با صدای خودت پخش بشه، حتما به آیدی که توی تصویر میبینی به هم پیام بده. یه متنی از سپهری میگم و میرم. زندگی راز بزرگی است که در ما جاری است. زندگی فاصله اومدن و رفتن ماست. رود دنیا جاری است. زندگی آبتنی کردن در این رود است. زندگی وزن نگاهی است که در خاطره ها میماند. شاید این حسرت بیهوده که بر دلداری شعله گرمی امید تو را خواهد کشت. زندگی درک همین اکنون است. تو نه در دیروزی و نه در فردایی. ظرف امروز پر از بودن توست. شاید این خنده که امروز دریغش کردی آخرین فرصت همراهی با امید است. تو نه در دیروزی و نه در فردایی. ظرف امروز پر از بودن توست. پوینده باشی و پایدار.